رحیم میام سر فرمت. در فرمت اول داریم هایت. مثلا سکن ارتفاع است، این رو میگه هایت به شکل سایز نه. این رو میتونیم ما تعیین کنیم. میگم رو هایت چند است؟ 15.5. ما میگیم میره 50 جورش کنه. اوکی میکنیم. دیدین؟ این چقدر ارتفاع زیاد شد. پس میگم سایز استاندارد بیا. کلیک کو بگو آتو فیت رو هایت. دوباره به شکل قبلی خود، اندازه قبلی خود برمیگرده. دیگه داریم کالم ویت. میگم برش این عرض زیر به شکل سایز نه. میگم تعیین کنه. بیایی جا بگو کالم ویت. میگم 40. اوکی. دیدین؟ و یکی از اینا فرق میکنه. من میگم به اندازه نوشتهش اینا رو بساز. کلیک کو کالم ویت، آتو فیت کالم ویت. به اندازه نوشتهش ببین، نوشتهش خورد بود خورد کرد، یعنی نوشتهش کلان بود کلان ماند. صحیح؟ به اندازه نوشتهش جور میکنه هر کدام. دیگه داریم دیفالت ویت. مثلا این ستون از پیشم خراب میشه، من نمیفهم چند است اصلیش. کلیک کو دیفالت ویت بر ما نشان میده چند است. 8.43. اوکی میکنیم. میتونید از اینجا تعیین کنیم. بیا اینجا 8.43 اینه. درست؟ دو قاعدک نشان میده. دیگه داریم هاید ان هاید. نیم پست سلری. میگم پست هاید کنه. کلیک کو بگو هاید کالم. دیگه احمد شفی. میگم میدو تارم هاید کنه. یا چی است؟ رو میایه. میگم رو را هاید کنه. روز. پس اگر بخوای پیدایش کنی میتونم تو پیدایش کنی. میگم شیت هم هاید کنه. کلیک کو بیاجا بگو هاید شیت. همین شیت اولم چی شد؟ هاید شد. کلی چیز هاید شد. پس میگم پیدا کنه. بیاجا بگو ان هاید. ان هاید روز. دوباره رو رو پیدا میکنه. کالم کالم ها را و شیت هم شیت. کلیک کو شیت میگم مینیم بود. اوکی. دیگه بین A B C نیست نه. پس بین چی است؟ D و B و D است. میگم انتخاب کو کالم بکش. ان هاید کالمز. پست آمد. دیگه بین 3 و 6 است. 3 و 6 انتخاب کنم. بیایش بگو ان هاید. ان هاید روز. انتخاب ضروری است. درست است. این بود تای قسمت. دیگه داریم رینیم شیت. مثلا سر شیت اول کلیک است بگو نامش تغییر بده. کلیک کو رینیم. میگیم تغییر بده به نام احمد ولی. باز من دیگه میگم که موو اور کاپی شیت. مثلا شیت احمد ولی رو میگم کاپی کنه یا جای دیگه ببرش. کلیک کو میگم در آخر ببرش. موو تو اند. اوکی که صاحب داخل آورد. اینجا بود. پس میگم بیادم جایت. باز من میگم موو اور کاپی. نفهم میگم در آخر ببره چیشه؟ کاپی شه. یا میتونین بگین کاپی شه در بوک نو ببره. نیو بوک. صحیح؟ اوکی میکنم. کاپیش بی خودش یا کاپیش. دیگه دارین در قسمت موو اور کاپی. تاب کلر اینا رنگ میته. مثلا میگم رد ایسا که سرخ شد نه. دومش کلیک کنم. مثلا میگم میتونیم دیگه رنگ بگیریم. گرین میتونیم میشم کلیک کنیم بگیم بلو. صحیح نه. رد گرین بلو. همیاره تن رنگ میته. صحیح؟ فهمتن در قسمت. دیگه داریم پروتکت شیت. پروتکت شیت ما رو حفاظت میکنه تا کس تغییرات آوردن نتونه. کلیک کو پروتکت شیت. پسورد بده میگیم ASD. اوکی. ASD اوکی. حالا هیچ نوشته نمیشه. دیلیت هم نمیشه. رایت کلیک بگو دیلیت نمیشه. پس بگو ان پروتکت. همینجا بیا بگو ان پروتکت. ASD بده. اوکی کال میشه. درست؟ دیگه داریم لاک سلز. میگم که در اینی سه خانه میگم بتونیم نوشته در دیگرایش نه. این سه خانه رو انتخاب کو. لاک شا پاس کو. صحیح؟ آل بیا بگو پروتکت شیت. ASD. اوکی. ASD. خب این طرف نوشته من میشه. اینجا کلیک کو میشه. در می سه خانه میشه. در دیگراش نمیشه. اینجا نمیشه. اینجا هم نمیشه. فقط داخل میشه. درست است. اینی بود درس امروز ما. ان پروتکت کلیک کو ASD. اوکی. فهمیدین یعنی
فورمت سلز هم کلش یک جای از اینجا، یعنی این نمبر این نمبر، الاینمنت اینی الاینمنت، فونت اینی هم فونت، صحیح نه؟ باردر هم که خواندین دین اینجا، این بود باردر. فیل همی رنگ بک‌گراند هم اینجا خواندین، صحیح؟ و اینجا بزاد چیزا خواندین. پروتکشن هم همی لاک بود. هیدن هم پوت میکنه. همو هاید هم خواندیم، نه دیگه هاید آن هاید. فهمیدین؟ یا کلش دیگه تقسیم شده.